لیگ برتر چمپیونای آسیا با گوشت‌های دمپختی مرمری خورد و حلاوت برید و کیفیت برید لذتش بسیار هم عالی است. من تصدیق میکنم. خب دوستان گرامی من با شما کورنیش روزانه رو نشون دادم که دوام 18 دقیقه شما از اون بهره ور شدید. در حقیقت در عربستان سعودی کار اصلا بعد عصر شروع می شود و اینجا علاقه آدمان خیلی زیاد هستند استراحت میکنند فراغت میکنند. از طرف دیگر از شنیدم شب اونها همیشه در همین جا هستند. شبشون یعنی کاری است و روزشون استراحت. برای چی؟ برای اون که روزانه خیلی گرم است. حالا باشد اینجا من نبض هوای بهاری رو میشنوم میبینم. این همون بحر سرخ است که ما درباره‌اش با شما گفتیم. یک کینگ کونگ سرخ رو من در قطر در شهر دمعه دیدم و حالا اینجا باشد باز همین کینگ کونگ سرخ در شهر جده عربستان سعودی. به نظرم رنگ سرخ رو گفته بودم که عرب ها دوست می‌دارن، شاید همینطور هم باشد. این
شما خوب است؟ چیکار میکنید شما اینجا که بسیار طبتون بولیده است در کرنیش؟ در کارنش اصولا تب همه بالیده می شود استاد خیلی خیلی موضعی برای تفریح مساعد است. بله و بیشتر در همین گرمای شهر جیده، هرچند که شهر جیده در قیاس با شهرهای دیگر اندک سلخن‌تر است، اما به هر صورت در همین گرمای شهر جیده شامگاهی در اینجا تفریح کردن بسیار و بسیار کیفیتش بالاست. بو یکی از معجزه های جیده که کرنیش است ما الکی گویم نوارها رو جنبست بکنیم خطور نخواهیم کرد، چون که در روز ما کسی رو ندیدیم. با شما گفتیم اینجا هم چهره های زیبا، هم آدمانی که با استراحت و فراغت خوب فرا گرفته شدند، اینچنین طبعشان بولیده است. یعنی ما از همین جیده از کرنیش برنامه های خود رو با پایان میرسونیم، اما چیزهای دیگری هستند که حالا من به شما نگفتم و خواهم گفت.